کاری چندشاورتر از بوسیدن همسری که دهنش بوی فاضلاب میده نیست. پوسیدگی دندان، التهاب لثه، خشکی و کم آبی محیط دهان، مصرف خوراکی‌های بدبو، دیابت، نارسایی کلیه و کبد، سینوزیت، زاتوریه، آسم، التهاب لوزه‌ها، ریفلاکس معده، زخم معده، چاقی، عدم بهداشت منظم دهان، مسواک نزدن و استفاده نکردن از خلال دندان و نخ دندان از جمله مهمترین علت‌های بوی بد دهان هستند. عوارض دهانشویی شیمیایی و معروف کلوروهگزیدین در صورت زیاده روی در مصرف عبارت است از تغییر حس چشایی، ایجاد جرم، از بین رفتن باکتری های مفید دهان، بروز زخم مخاطی، قهوه‌ای شدن رنگ دندان ها و تورم غده بزاقی پاروتید. میخوام 10 روش هزاران ساله و سنتی برای رفع بوی بد دهان و خوشبو کردن دهان رو بهتون معرفی کنم. جایگزین دهانشویی های شیمیایی. اگه ترکیباتی که در ادامه میگم و به شکل خمیر دندان و به همراه مسواک کشیدن روی دندان ها استفاده کنین، باکتری ها و جرم های دندان رو هم از بین میبرن. قوی ترین دهانشویی طبیعی از طریق ترکیب 1 پیمانه سرکه انگور یا سیب و 5 پیمانه گلاب ساخته میشه. خوشبو کردن دهان، رفع سستی و لقی دندان ها و لثه، رفع خونریزی لثه و درمان هر گونه آفت، زخم و جوش دهانی از فواید استفاده از این دهانشویی است، به شرطی که زیاده روی نشه. ساده ترین ماده خوشبو کننده دهان نمک دریاست. ضد عفونی کننده، تقویت کننده لثه، ضد پوسیدگی دندان و خوشبو کننده طبیعیه که به جای خمیر دندان هم میتونین ازش استفاده کنین. برای بهره گیری از خواص خوشبو کنندگیش باید مدت بیشتری توی دهان بچرخونین و روزی چند بار تکرار کنین. با پوست انار جوشونده درست کنین و برای تقویت لثه، لقی دندان، خوشبو کردن و درمان انواع عفونت، زخم و آفت دهانی ازش استفاده کنین. پودر سعود کوفی یکی از بهترین داروهای ضد عفونی کننده دهان و دندانه که بهتره در ترکیب با آب و به شکل مسواک ازش استفاده کنید. دمنوش گیاه پنیرک علاوه بر خوشبویی باعث رفع تورم گلو، التهاب لثه و درمان زخم‌های دهانی میشه. دمنوش گیاه بومادران هم علاوه بر خوشبو کردن دهان و از بین بردن عفونت‌ها در درمان هر گونه زخم و آفت دهانی کاربرد داره و اگه برگ تازه‌اش جویده بشه دندان درد رو هم تسکین میده. گرچه بهترین درمان برای درد دندان غرغره با آب نمک یا مالیدن عسل طبیعی روی موضعه. دمنوش گیاه میخک هم برای تسکین درد دندان خوبه. دمنوش آویشن باکتری ها و قارچ های دهان را از بین میبره و فضای دهان را ضد عفونی میکنه و به همین علت باعث خوشبو شدن دهان میشه. دمنوش چای سبز هر نوع عفونتی در دهان را از بین میبره. یکی از مهمترین علت های بوی بد دهان عفونته. چای به حدی در درمان عفونت های خفیف کاربرد داره که حتی اگه چشمتون عفونی شده باشه، ساده و ارزون ترین روش برای عفونت زدایی اینه که چای سیاه دم کنین، خنک که شد روزی چند بار توش پلک بزنین و چشما رو شستشو بدین. با نعنا یا پونه دمنوش درست کنین، بذارین یخچال و هر زمان که خواستین ازش به عنوان دهانشویی برای خوشبو کردن دهان استفاده کنین. دمنوش ها بعد از 2-3 روز خواص خودشونو از دست میدن. به همین علت بهتره هر روز دمنوش تازه درست کنین. و اما روشی که خودم برای خوشبو کردن دهان استفاده میکنم و توصیه شخصیمه اینه که بعد از صرف غذا حتما خلال دندان کنین. در هنگام مسواک زدن یه قاشق نمک دریا رو به همراه مقداری پودر دارچین که خودتون از چوبش چرخ و پودر کردین، به همراه یه بند انگشت پودر نعنای طبیعی رو بریزین توی لیوان، یه مقدار گلاب بهش اضافه کنین و بعد مقداری آب تا مجموعاً نصف استکان بشه. بعد خوب ترکیبات رو هم بزنین و باهاش مسواک کنین. بعد از اینکه دهان رو کاملاً مسواک کردین و با آب به خوبی شستشو دادین، به عنوان آخرین مرحله یه قلپ گلاب رو برای حدود 5 دقیقه در دهان بچرخونین و غرغره کنین. نوشیدن مقداری گلاب چند دفعه در روز هم باعث میشه کلن اندامهای داخلی بدنتون خوشبو بشه.